10 مکان دیدنی از افغانستان که واقعا ارزش نگاه کردن را دارد. سلام و درود. با اولین ویدیو از افغان تاپ 10 میدیا در خدمت شما عزیزان هستیم تا چند از بهترین مکانهای دیدنی کشور عزیزمان افغانستان را معرفی کنیم. همچنین کامنت بذارید که در کدام ولایت زیبای افغانستان زندگی میکنید و ولایت شما چه زیبایی هایی دارد. اگر هم از طرفداران ویدیوهای تاپ 10 هستین، ویدیو را لایک و کانال را سابسکرایب کنید و زنگوله را هم بزنید تا از جدیدترین ویدیوهای ما باخبر شوید. شماره 1 بند قرقه، یکی از بهترین مکانهای تفریحی دارای طبیعت سرسبز و زیبا، محیط مناسبی برای گذراندن روز خوش و سرگرم کننده در کنار خانواده می باشد. همچنین با رفتن در این مکان می توانید با دوستانتان قایق سواری کنید و روز خوش را در کنار هم داشته باشید. این مکان زیبا در منطقه قرقه کابل می باشد. شماره 2 پل مالان، یکی از قدیمی ترین و زیباترین پل‌های شناخته شده می باشد که در شهر هرات و بر روی رودخانه هررود ساخته شده و قدمت ساخت این پل به سالهای قبل از پیدایش اسلام باز می گردد و دارای 22 زیرگذر و 240 متر طول می باشد که سالهای سال مورد استفاده در بین مسیر ارتباطی هرات و قندهار مورد استفاده قرار می گیرد. این مکان تاریخی بهترین جا برای گردشگران و باستانشناسان می باشد. اگر شما هم از دیدن مکانهای تاریخی لذت می برید، حتما از پل مالان دیدن کنید. شماره 3 مسجد کبود یا زیارت سخیجان، یکی از بهترین مکانهای مذهبی و تفریحی در شهر مزار شریف است که از تمام نقاط افغانستان برای دعا کردن و تفریح در این مکان می آید. همچنین بهترین زمان برای سفر کردن به مزار شریف سال نو می باشد. اگر هنوز به مزار شریف سفر نکردین، در جشن گل سرخ سال 401 دیدن این مکان مقدس را از دست ندهید. شماره 4 باغ بابور، یک باغ تاریخی و سرسبز که به دستور شاه مغول بابور در سال 1528 در شهر کابل ساخته شده است. مساحت این مکان تفریحی حدود 11 هکتار فضای سبز و زیبا را در بر می‌گیرد و در زمان گذشته مکان تفریح و استراحتگاه شاه بوده، اما در حال حاضر امکان استفاده از آن برای عموم آزاد است. اگر در شهر کابل زندگی می‌کنید، لطفاً کامنت بذارید که ماه چند بار این مکان را دیدن می‌کنید. شماره 5 آرک هرات، یکی از قدیمی ترین و تاریخی ترین بناهای ساخته شده و به جا مانده از دوران اسکندر مقدونی می باشد. این مجموعه تاریخی تا سال 2005 به عنوان پایگاه و زندان مورد استفاده قرار می گیرد و حالا به عنوان یک مکان تاریخی و تفریحی مورد توجه بسیاری از گردشگران و توریست ها قرار می گیرد. این بنا دارای معماری منحصر به فرد می باشد و نمای چشم نوازش بسیاری از گردشگران را به سمت خود می کشد. شماره 6 منار جام، یکی از معروفترین جاهای تاریخی و دیدنی افغانستان که در منطقه کوهستانی ولایت زیبای غور ساخته شده. این بنای تاریخی به قرن 12 میلادی باز می گردد و دارای 65 متر ارتفاع می باشد. منار جام به صورت استوانه‌ای می باشد و بر پایه‌های 8 ضلعی ساخته شده. این منار با ساختار و زیبایی‌های خود یکی از سازه‌های فوق‌العاده معماری و کهنسال‌ترین برج آجوری باقی مانده در جهان محسوب می شود. اما متاسفانه دولتمردان افغانستان هیچ ارزش برای آثار تاریخی و مکان‌های باستانی قائل نیستند و خطر خرابی و ریزش این بناها وجود دارد. شماره 7 پارک ملی یا بند امیر، یکی از بهترین مکان‌های تفریحی افغانستان که در بلندی‌های هندوکش در ولایت بامیان می باشد. این مکان تفریحی با سطح‌های طبیعی از یکدیگر جدا شده و آب این دریاچه توسط چشمه‌ها تامین می شود. همچنین این منطقه نخستین پارک ملی افغانستان نیز به شمار می رود و بهترین مکان برای سفر کردن است. همچنین مردم محلی اعتقاد دارد این مکان از معجزه‌های حضرت علی علیه السلام است.
شماره 8 موزه ملی افغانستان، بهترین مکان برای دیدن آثار تاریخی و گنجینه‌های با ارزش که در این مکان نگهداری می شود. این موزه در 2 طبقه ساخته شده و تمام آثار هنری و تاریخی با قدمت 1000 ساله، انواع نقاشی‌ها، دست‌نوشته‌ها، مرمرین بودایی، عاج‌های هندی، آثار سنگی متعلق به ماقبل تاریخ و مجسمه‌های ساخته شده در زمان قبل از میلاد مسیح و آثار هنری دیگر که واقعا ارزش نگاه کردن را دارد. شماره 9 یکی دیگر از مکان‌های دیدنی و تفریحی در بامیان بودای این منطقه است که متاسفانه در سال 2001 توسط دولت کنونی افغانستان یا طالبان قدیمی تخریب شد، اما هنوز بهترین مکان برای گردشگران و توریست‌های خارجی هست. این بت‌های بزرگ و غول‌پیکر تاریخ چند هزار ساله دارد. خلاصه داستان‌های زیادی در مورد این بت‌ها وجود دارد، اما به خاطری که ویدیو طولانی نشود این مکان‌ها را کوتاه معرفی می‌کنم. شماره 10 مقبره بابا صاحب در شهر قندهار. این مسجد پیکری مرشد و صوفی بزرگ را در خود جا داده است. همچنین در اطراف این مقبره یک پارک تفریحی هم وجود دارد که مردم محلی و گردشگران در کنار بازدید از مقبره این مکان را هم دیدن می کند. در پایان ویدیو آرزوی آبادی و سربلندی کشور عزیزمان افغانستان را دارم تا همه ما برگردیم کشور و از زیبایی‌های این سرزمین لذت ببریم. تا یک ویدیو دیگر، خدا یار و نگهدارتان.